سلام دلانگیزا، امروز قصد داریم که 10 تا از گرون قیمت‌ترین موتورهای جهان رو به شما معرفی کنیم. قبل از شروع ویدیو ممنون میشم که کانال ما رو سابسکرایب کنید و با لایکاتون از ما حمایت کنید. موتور شماره 10 نیمان مارکوس. این موتور خاص در ساختش از فولاد براق استفاده شده تا شکل شمایل خاصی داشته باشه و قیمت تقریبی این موتور چیزی بالغ بر $110,000. موتور شماره 9 توسط کارخانه موتورسازی سلطنتی ایگل ساخته شده و نکته قابل توجه در مورد این موتورها اینه که برای افراد با کلاس ساخته شده و قیمتی بالغ بر $120,000 داره. شماره 8 هارلی دیویدسون راکر نام داره که یکی از زیباترین موتورهای کمپانی هارلی دیویدسونه. یکی از نکات قابل توجه در مورد موتورهای این کمپانی توجه به جزئیات موتورهاشه که اونها رو به یکی از معروفترین کمپانی‌ها تبدیل کرده و قیمت تقریبی این موتور $130,000. موتور شماره 7 برای اولین تولید کننده موتورسازی در دنیاه و تمامی مدل‌های این کمپانی بسیار خاص و ویژه محسوب میشن و اکثر موتورهای این کارخانه در مجموعه خصوصی نگهداری میشن و قیمت تقریبی این موتوری که در تصویر میبینید چیزی بالغ بر $150,000. موتور شماره 6 این موتور هم به کمپانی آمریکایی هارلی دیویدسون تعلق داره. این موتور هم به دلیل شکل و شمایل خاصی که داره در لیست 10 موتور گران قیمت ما قرار گرفته و قیمت تقریبی بالغ بر $150,000 داره. موتور شماره 5 یه موتور خاص برای افراد عاشق سرعته. این موتور آلومینیومی قادر تا 225 اسب بخار قدرت تولید کنه و سرعتی بالغ به 400 کیلومتر در ساعت حرکت کنه و قیمت تقریبی این موتور قدرتمند $300,000. موتور شماره 4 یه موتور بسیار خاص و جذابه که هیچ مشابهی نداره و همونطور که از اسمش پیداست در کشور انگلستان تولید شده. شاید این موتور جزو سریع‌ترین مدل‌های جهان نباشه، اما بدون شک جزو گران قیمت‌ترین موتورهای جهان قرار داره و قیمتی بالغ بر $400,000 داره. موتور شماره 3 از نکات قابل توجه در این موتور بدنه براق و جذاب اونه که با روکش‌هایی از ورقه طلا پوشیده شده. این موتور خاص بیشتر برای نمایش در کلکسیون‌ها ساخته شده و قیمتی بالغ بر $500,000 داره. موتور شماره 2 همونطور که از اسمش پیداست در تعداد بسیار محدودی ساخته شده و به همین دلیل قیمت بالایی داره. این موتورها در زمان جنگ جهانی دوم ساخته شده و به همین دلیل تعداد کمی از اونها باقی مونده. این موتور در حال حاضر در موزه ملی موتورسیکلت‌ها در کشور آمریکا نگهداری میشه و قیمتی بالغ بر $750,000 داره. موتور شماره 1 لیست ما متعلق به کمپانی هارلی دیویدسونه که توسط جک آرمسترانگ طراحی شده که خاص‌ترین و گران قیمت‌ترین موتورسیکلت هارلی دیویدسونه که با سرعت وحشتناکی که داره به یکی از بهترین ها تبدیل شده. قیمت این موتور خاص و زیبا $1,000,000.